سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو می‌خواهیم در رابطه با یکی از مشکلاتی که بیشتر آقایان بالای 50 سال به آن دچار میشن، یعنی مشکل پروستات و درمان‌های خانگی آن، ویدیو رو برای شما تهیه کردیم که در آن مواد غذایی مفید برای محافظت و درمان قطعی پروستات معرفی میشه. مسلماً یکی از نگرانی‌های عمده در آقایان بالای 50 سال مسائل مربوط به بزرگی پروستات و یا سرطان پروستاته. در ادامه ما به شما مواد غذایی مفید برای محافظت و درمان قطعی پروستات رو معرفی می‌کنیم. هرچند روند بزرگ شدن پروستات وابسته به سن بوده و به نوعی اجتناب ناپذیره، اما تشخیص و درمان سرطان پروستات در ابتدای بسیار آسان است. با کمک یک آزمایش خون ساده و اندازه‌گیری آنتیژن خاص پروستات که PSA نامیده میشه، میتوان بیماری سرطان اولیه شناسایی کرد. پزشکان و متخصصان متوجه شدند برخی مواد غذایی میتونه خطر ابتلا به بزرگ شدن پروستات یا سرطان پروستات رو کاهش بده. در اینجا به چند توصیه مهم در این مورد میپردازیم. از میان انواع آجیل جوز برزیلی که مخصوص منطقه آمریکای جنوبی است، منبع غنی سلنیوم معدنی بوده که برای سلامت پروستات بسیار مفیده. در واقع این آجیل 10 برابر بیشتر از نوع دارویی آن حاوی سلنیوم است. بر اساس نتایج مطالعاتی که در این زمینه انجام شده، مصرف سلنیوم در کاهش خطر ابتلا به سرطان پروستات بسیار موثره. درخت جوز برزیلی در کشورهای برزیل، ونزوئلا، کلمبیا، پرو و بولیوی رشد میکنه. جوز برزیلی منبع غنی روی و دیگر مواد معدنی مؤثر در سلامت پروستاته. علاوه بر این، جوز برزیلی سرشار از اسیدهای آمینه ضروری و همچنین منبع غنی منیزیم و تیامین، ویتامین B1 است. همینطور کلم بروکلی منبع غذایی از مواد معدنی ضروری است. در میان خانواده کلم‌ها و سبزیجات، کلم بروکلی از میزان بالای سولفورافان و فیتوتنوریت و ایندول برخورداره که هر دو ماده از خاصیت ضد سرطانی بالایی برخورداره. بر اساس نتایج تحقیقاتی، ایندول موجود در خانواده کلم‌ها از جمله کلم بروکلی باعث جلوگیری از رشد سلول‌های سرطان پروستات میشه و همچنین مانع تولید آنتیژن‌های خاص پروستات میشه. بر اساس مطالعات انجام شده در مورد سرطان پروستات، تخمدان، کبد روده، محققان به این نتیجه رسیدن که خوردن کلم بروکلی بیش از یک بار در هفته موجب کاهش 45% سرطان. آنکه از طعم بروکلی لذت ببرید، پیشنهاد میشه قبل از مصرف آن را بخارپز کرده و یا به مدت 5 دقیقه در روغن تفت دهید. دقت داشته باشید چنانچه سبزیجات بیشتر از مدت مذکور تفت داده بشن، خاصیت ضد سرطانی خودشون رو از دست میدن. مواد بعدی فلفل قرمزه. فلفل قرمز هم یکی از منابع غنی ضد پروستاته. تند بودن فلفل قرمز به علت وجود ماده گپتاسینه. گپتاسین علاوه بر این که باعث کاهش درد میشه، میتونه سلولهای سرطانی به خصوص سلولهای پروستات رو از بین ببره. این ماده همچنین به علت دارا بودن آنتی اکسیدان‌های قوی، رادیکال‌های آزاد که موجب گرفتگی عروق میشن رو از بین میبره و لذا برای بیماری‌های قلبی و عروقی بسیار مفیده. مواد بعدی قارچ‌ها هستند. قارچ‌ها به خصوص نمونه‌های آسیایی اونها برای سلامتی بسیار مفید هستند و همچنین خواص ضد سرطانی دارند. به عنوان مثال، در مطالعه‌ای که در سال 2009 انجام شده، قارچ شیتاکی مانع از پیشرفت سرطان سینه در موش‌ها شده. تاکنون اما مطالعه خاصی در زمینه تأثیر قارچ شیتاکی بر سرطان پروستات انجام نشده. همینطور قارچ‌های آسیایی شامل آنتی اکسیدهایی به نام آرگوتیونین هستند. قارچ‌های شیتاکی، اویستر، ریشی و مایتاکی از جمله منابع غنی از ارگوتیونین هستند. این آنتی اکسیدان ها خواص ضد سرطانی داشتند و سلول های بدن رو در برابر سرطان محافظت می کنند. مواد بعدی تخم کدوست. تخم کدو خواص فوق العاده ای برای سلامتی پروستات داره.
به خصوص برای مردانی که مبتلا به سرطان پروستات خوشخیم هستند. روغن تخمی کدو نیز سرشار از کاروتنوئیدها و امگا 3 است. به گفته محققان، مردانی که از کاروتنوئیدهای بالایی در رژیم غذایی خودشون برخوردار هستند کمتر در معرض خطر ابتلا به سرطان پروستات قرار میگیرند. میوه بعدی انار هست. انار سرشار از آلاگیتانین هست. آلاگیتانین یک آنتی اکسیدان و از بدن در برابر انواع سرطان‌ها از جمله سرطان پروستات محافظت میکنه. بر اساس نتایج به دست آمده، عصاره انار میتونه مانع از تکثیر سلول‌های سرطانی پروستات بشه. مواد بعدی سویا هست. مواد غذایی حاوی سویا از رشد سلول‌های پروستات و بزرگ شدن پروستات پیشگیری میکنه و رشد تومورها را هم کند میکنه. دلیل این امر ایزوفلانوئین‌های موجود در سویاست که سبب کاهش میزان دیهیدروتستوسترون یا هورمون مرگ پروستات جلوگیری میکنند. در بدن انسان هورمون تستوسترون در پروستات و اندام تناسلی خارجی به هورمون دی هیدروتستوسترون تبدیل میشه که باعث رشد اون میشه. داروهایی مانند فیناستراید و دوداستراید با مکانیسم فوق باعث جلوگیری از رشد پروستات و در نتیجه کوچک شدن غده پروستات میشن. مواد بعدی روی هست. بیشترین میزان روی در بدن آقایان در پروستات ذخیره میشه. این ماده در تمامی مراحل باروری در آقایان از جمله متابولیسم هورمون‌ها، فعالیت و تحرک اسپرم‌ها و سلامت و عملکرد غده پروستات نقش مهمی داره. تحقیقات ثابت کرده که سطوح روی در بافت سرطانی پروستات نسبت به بافت سالم به میزان قابل توجهی کاهش یافته است. منابع غنی این ماده معدنی شامل صدف، جگر، غلات کامل، حبوبات، غذاهای دریایی و مغزهای گیاهی می باشند. مواد بعدی چای سبز هست. خاصیت دارویی چای سبز به علت وجود آنتی اکسیدان های کاتچین و باکتری ها را از بین میبرد. این آنتی اکسیدان باعث افزایش قدرت سیستم ایمنی شده و با برخی از انواع سرطان از قبیل سرطان پروستات مبارزه میکنه. هرچند انواع مختلفی از کاتچین وجود داره اما مهمترین نوع آن اپیکالوکاتچین کالات هست. بر اساس مطالعات مختلفی که در این زمینه انجام شده، مردانی که در روز 3 فنجان چای سبز می نوشند کمتر در معرض ابتلا به سرطان پروستات قرار دارند. محققان همچنین به این نتیجه رسیدن که ترکیب چای سبز مانع از فعالیت آنزیم هایی میشه که در ابتلای فرد به سرطان پروستات نقش اساسی دارند. همینطور ماهی سالمون هستش. امگا 3 یکی از مواد مغذی و مفید برای سلامت پروستات و ماهی سالمون نیز سرشار از امگا 3 هست. رنگ پولک های انواع مختلف سالمون با یکدیگر متفاوته و به همین دلیل برخی از انواع آن نسبت به بقیه امگا 3 بیشتری دارند. بنا به گفته محققان، امگا 3 موجود در ماهی مانع پیشرفت تومور پروستات میشه و همچنین مانع پیشرفت سرطان در دیگر قسمت‌های بدن افرادی میشود که پیشتر به این نوع سرطان مبتلا بودند. نتایج مطالعاتی حاکی از آن بوده که مصرف ماهی حداقل 1 بار در هفته باعث کاهش خطر پیشرفت سرطان حتی برای افرادی که به صورت ارثی مستعد ابتلا به این بیماری هستند می شود. مواد بعدی غنی از لیکوپن، فیتونوترینت و کاروتنوئید شناخته میشه. لیکوپن یکی از انواع آنتی اکسیدان های قوی است که برای سلامت پروستات بسیار موثره. مواد بعدی تخم کتانه. روغن‌های گیاهی به دلیل اون که غنی از امگا 3 هستند احتمال ابتلا به انواع سرطان از جمله سرطان پروستات رو پایین میارن. از آنجایی که بدن انسان خود قادر به ساخت امگا 3 نمی باشد، باید این ماده را از مواد غذایی دریافت کنند. دانه کتان حاوی مواد غنی از امگا 3 بوده که پودر این دانه را میتوان به غلات صبحانه و ماست اضافه کرد. مواد بعدی زردچوبه است. زردچوبه نوعی گیاهی که با آسیاب کردن ریشه‌های آن تبدیل به نوعی ادویه میشه. زرد رنگ بودن این ماده سبب تندتر بودن مزه آن میشه.
زردچوبه میتونه مانع از بروز سرطان پروستات بشه. رشد سرطان پروستات موجود رو کاهش میده و حتی سلول‌های سرطانی رو از بین میبره. مواد بعدی ویتامین ای هست. مصرف مواد غذایی حاوی ویتامین ای سبب کاهش احتمال بزرگ شدن پروستات میشه و از غدد پروستات در برابر سرطان محافظت میکنه. مارگارین، روغن‌های گیاهی، گردو، گندم و غلات کامل از جمله منابع غنی ویتامین ای هستند. و مواد آخر ویتامین دی می باشد. سطوح بالای ویتامین دی در خون نیز اثر حفاظتی در برابر سرطان پروستات داره. این ویتامین به دلیل اثرات ضد تکثیری و ضد متاستاز خطر ابتلا به سرطان پروستات رو کاهش میده. از آنجایی که نور آفتاب و مواد غذایی محدودی مانند کره، زرده تخم مرغ، خامه و جگر تنها منابع دریافت این ویتامین ها هستند، مصرف مکمل های ویتامین دی در اغلب افراد ضروری به نظر می رسد. دوستان از شما تشکر می کنیم که تا پایان این ویدیو همراه ما بودید. لطفاً این ویدیو رو با دیگران به اشتراک بگذارید، اونو لایک کنید، عضو کانال ما بشید و همینطور از دیگر ویدیوهای کانال ما هم دیدن بکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.